دیروز 15 سپتامبر در شهر وارشاوای لهستان با برگزاری همایش جشن سالگرد تأسیس خود را پیمان ملی تاجیکستان تجلیل نمود. در این همایش محی‌الدین کبیری رهبر پیمان ملی تاجیکستان، علیم شیرزمانوف معاون رئیس پیمان و هم رئیس جنبش آزاداندیشان، تیمور ورقی رئیس دپارتمنت کار با رسانه‌های پیمان، الیک پانفیلوف روزنامه‌نگار و نویسنده مشهور تاجیکستانی، الهام جان یعقوبوف عضو شورای رهبری پیمان و رئیس اسوسیاسیون مهاجران آسیای مرکزی در اروپا، شراف‌الدین گدایف عضو شورای رهبری پیمان ملی تاجیکستان و رهبر جنبش اصلاحات و رشد تاجیکستان شرکت و سخنرانی نمودند. رهبر پیمان ملی تاجیکستان ضمن سخنرانی تاکید بر این کرد که نمایندگان حکومت تاجیکستان میگویند با این گروه ضعیف مذاکره نمی‌کنند. این گپشان دروغ است، چون همه روزه به هر یک نفری پیمان ملی تاجیکستان دارند مذاکره می‌کنند و التماس می‌کنند فعالیت سیاسی را کنار گذاشته به وطن برگردند. اما این پیمان ملی است که حالا با کسی از حکومت‌ها مذاکره کردنی نیست. ما از قبل می‌دونستیم که مناسبت با ما یکسان نخواهد بود. موقع حکومت که معلوم بود از اول، امروز هم معلوم است. باز همون گپا، اینا کسی نیستند، ضعیف هستند. مثل همون 20 سال 30 سال پیش که میگفتن که ما با کی گفتگو کنیم، ما با اینا کسی نیستن، اینا جنایتکارن، اینا رفتن از وطن بیرون شدن، دیگر کسی نیست که ما با اون صحبت کنیم. اما وقتی دیدن که قدرت دارد از دستشان میرود و اولین گروه های مسلح اپوزیسیون در کیلومتر هفتم شهر دوشنبه در تیررس قصر پرزیدنتی پیدا شدن، دیگر اون حرفا فراموش شد. الان هم همون قصه را دارن تکرار میکنن که اینو با کی صحبت کنیم، با کی گفتگو کنیم. اما دوستان عزیز بدانید که گفت و شنید را حکومت بر وقت آغاز کردگی است. این دروغ است میگوید که ما با کسی گفت و شنید نمیکنیم. پیمان ملی تاجیکستان است که با کسی گفت و شنید نمیکنه. الان ما گفته ایستادیم که ما گفت و شنید نمیکنیم. اینها دارند با هر کدام شما با تنهایی گفت و شنید کرده ایستادن. مگر همینجا نشستگی ها هیچ کدامتون از پالکونی که گنرال از یک دوستتون پیام نگرفتید که بیایید بشینیم صحبت کنیم و شما برگردید به وطن؟ این چی است؟ این را نام گذاشتن که عفو کردن. عفو کردن مثل میرزیایف رفتار میکند. بدون آنکه با اون محبوس یا با اون مهاجر بشیند گفت و شنید کند، فرمان عفو رو میبرد، میگه همه شما آزاد هستید. مگر در قدرتش نیست؟ مگر در صلاحیتش نیست که یک عفو عمومی اعلان کند بدون گفت و شنید با ایشان عبدالستار؟ ایشان عبدالستار رو بیزار کردن، هر روز گفت و شنید دارد. میگن ما گفت و شنید نمیکنیم، ولی واتساپ و اسکایپ و با تمام وسیله گفت و شنید است. شراف‌الدین را دزدیدن بردن در داخل زندان، با شراف‌الدین گفت و شنید کردن برای آنکه علیه ما گپ زنند. هم گفت و شنید با افراد میکنن، هم میگن که ما گفت و شنید کرده نیستیم. این ما هستیم که الان میگیم آماده نیستیم با شما گفت و شنید کنیم. چرا شما را در سطح گفت و شنید نمیبینیم؟ حالا چند نفر میاد و میرود. یک نفرش اومد دعوای گفت و شنید کرد سال گذشته، سیفالله سفرов دوستی ما. حالا دوست میگم چون وظیفه نداره دیگر، پنسه رفت. گفت ما گفت و شنید میکنیم، ما از نام حکومت وکالت داریم، عفو میکنیم. برگشت از وظیفه گرفتندش. من از صلاحیت هیئت حکومت همین است. ضمن سخنرانی در همایش، تیمور ورقی روزنامه‌نگار و فعال سیاسی تاجیک اشاره به مهلت زیاد در قدرت ماندن امامعلی رحمان کرده گفت به مهلت دور و دراز یک نفر راهبر ماندنش در رأس حکومت به مثل یک لباسی است که مدت‌های زیاد از بدن رهایش نمی‌کنی و در بدن بوی می‌گیرد. Я мечтаю об этом, чтобы мы сформировали такое гражданское общество, которое бы контролировало власть, которое бы требовало сменяемости власти, потому что все мы знаем, что любая власть, любой человек, если он остается выше положенного срока, он начинает обрастать грязью, скажем так, да, если не менять рубашку, то эта рубашка становится непригодной. Президент, который 27 лет на посту, это не президент. Это не рубашка, это уже тряпка, это непригодная вещь.
Человек, который носил кирзовые сапоги, не снимал их годами, вот он 27 лет вот в этих продолжает в своей психологии не снимать эти кирзовые сапоги. Надо сменить, господин Рахмонов. Надо сменить ваши кирзовые сапоги. Давно уже пора. Уже много-много сроков назад. И я уже много раз обращался к своим друзьям, коллегам, не называть Эмомали Рахмонова президентом. С точки зрения права, с точки зрения юридической науки, это диктатор, это узурпатор, это нарушение Конституции, в которой четко и ясно написано: узурпация закона, узурпация власти запрещается. В Конституции написано. Понимаете? Он клянется на этой Конституции и узурпирует власть. Он преступник, государственный преступник. الهامجان یعقوبوف رهبر امام ضمن برآمدش در این همایش اظهار نمود که تشکیل پیمان ملی تاجیکستان برای آزاداندیشان و دیگر اندیشان بخصوص به نیروهای اپوزیسیون تاجیک که امروز در خارج از کشور فعالیت میکنند واقعا یک دستاورد پرارزش و بزرگ است. واقعا تشکیل پیمان ملی تاجیکستان برای دیگر اندیشان، آزاد اندیشان و به خصوص اپوزیسیون تاجیک که در بیرون از کشور فعالیت میکند یک دستاورد بزرگ و پرارزش است. رژیم دیکتاتوری تاجیکستان خیلی تلاش کرده بود که نیروهای سیاسی تاجیک دیگر اندیشان و دیگر اندیشان را به حال و به مدار کنند و کاملا از بین نابود سازند. درست است که امروز این رژیم ضحاکی توانست با ترس دادن ملت، با شکنجه کردن مردم، به زندان انداختن آزادمندان و آزادگان فضای سیاسی کشور را کنترل کند. اما تشکیل پیمان ملی تاجیکستان، انسجام حرکت و فعالیت در آن برنامه و نقشه اساسی این رژیم را که محو و نابود ساختن دیگر اندیشان و قوه‌های سیاسی تاجیک بود، این برنامهشان را به صفر برابر کرد. رهبر جنبش اصلاحات و رشد تاجیکستان شراف‌الدین گدایف حین سخنرانی در نشست سالگرد تأسیس پیمان ملی تاجیکستان گفت هدف پیمان رسانیدن ملت به قدرت است. بعضی‌ها میگویند که ما صدا بلند میکنیم تنها به خاطر رسیدن به قدرت. ولی ما صدا بلند میکنیم که به قدرت رسیم. ولی این قدرت را به خاطر ملت میکنیم ما که این ملت را به قدرت رسانیم. چون ما میخواهیم که ملت ما قدرتمند باشد، ملت ما ثروتمند و سربلند و سرفراز باشد. علیم شیرزمانوف معاون رهبر پیمان ملی تاجیکستان ضمن برآمدش در نشست بخشیده به یک سالگی این ائتلاف از برد باخت آن در یک سال حرف زد. همینطور در این همایش علاوه بر نامبردگان علیک پانفیلوف روزنامه‌نگار و نویسنده تاجیکستانی، روشن تیموریان همرئیس جنبش آزاداندیشان و رهبر هیئت مشاوره نزد رئیس پیمان ملی تاجیکستان نیز سخنرانی نموده تبادل نظر کردند.